چطوری توی رکود اقتصادی و ناامنی مالی یک کالای غیر ضروری مثل رژ لب فروشش چند برابر میشه؟ توی دهه 1930 میلادی دنیا با یه بحران خیلی بزرگ روبرو میشه که ازش به عنوان رکود بزرگ توی تاریخ یاد شده. توی این رکود وحشتناک قدرت خرید و فروش مردم به شدت کاهش پیدا میکنه، ولی میزان خرید و فروش یک کالا به طرز جالبی افزایش پیدا میکنه. در حالی که توی چنین شرایطی مردم معمولاً اهمیت بیشتری به بقا میدن، شروع میکنن به طرز عجیبی به خریدن رژ لب و آمار فروش رژ لب رو توی اون مدت به طرز قابل توجهی افزایش میدن. چی باعث شد که مردم توی اون اوضاع وحشتناک به رژ لب پناه ببرن؟ پشت اون رفتار عجیب چی پیدا شد؟ سلام. من فرنازم. من مانیم. به مینیمال شیم شو خوش اومدید. اولین بار یه شخص به اسم لئونارد لاودر نظریه رژ لبا مطرح میکنه. ایشون صاحب برند معروف لوازم آرایشی لاودر یا همون استل لادر هست. لئونارد لاودر طبق بررسی و تحلیل لاین های فروششون متوجه میشه که یه محصول توی این رکود اقتصادی داره خیلی فروش بیشتری میکنه و براش عجیب میاد. بررسی میکنه و متوجه یه چیزی میشه. کالایی که قیمت ارزونتری داره اما خب کالای لوکسیه داره فروش بیشتری میکنه. آقای لاودر میاد ادعا میکنه که فروش رژ لب توی زمانهای بحرانی و رکود اقتصادی افزایش پیدا میکنه و از همون موقع این نظریه رژ لب مطرح میشه و توجه اقتصاددانا رو به خودش جلب میکنه. بعد از اینکه یکم تحلیل میکنن متوجه میشن که این فرضیه بیشتر از اینکه یک چیز اقتصادی باشه مربوط به رفتارشناسیه، یعنی یک الگوی رفتاری برای مصرف و خرید و فروشه. در نتیجه جامعه شناسا و روانشناسا میان تحلیلش میکنن. به یه نتیجه میرسن، اونم اینه که مردم توی شرایط اقتصادی بعد، توی رکود اقتصادی میان به جای اینکه چیزای گرون بخرن یا از مارک‌های گرون خریداری کنن، میرن از همون مارک‌ها چیزای کوچیک‌تر و ارزون‌ترشون رو خریداری میکنن که حس خوبی رو به خودشون منتقل کنن. یعنی میان سرمایه‌گذاری میکنن روی چیزای لوکس ارزون که احساس بهتر و خوبی هم بهشون میده. در واقع مصرف کننده ها توی دوران رکود و توانایی مالی کم برای اینکه روحیه خودشون رو حفظ بکنن، اعتماد به نفس خودشون و احترام به خودشون رو حفظ بکنن، به خرید همچین اقلامی رو میارن. در حقیقت فکر میکنن خرید یک کالای کوچیک لوکس میتونه بهشون احساس بهتری بده و احساس خوشبختی کوچیکی بهشون بده تا بتونن خودشون از فشارهای مالی دور کنن. مصرف کننده توی این حالت خودش رو به یه خوشبختی کوتاه مدت میرسونه. یعنی در واقع این تجربه رو داره به خودش هدیه میده و روانشناسا و رفتارشناسا این حالت رو یه جورایی یه مکانیزم دفاعی در نظر میگیرن که مردم برای سازگاری با اون اتفاق جدید، با اون شرایط جدید، میان این رفتار از خودشون نشون میدن. نظریه یا اثر رژ لب بیشتر از اینکه یه قانون اقتصادی خیلی خشک باشه، یه چیزیه که به جامعه و فرهنگ بستگی داره. در واقعیت در مواجهه با بحران مردم دنبال حفظ هویت و احترام به خودشونن، برای همین دست میزنن به انتخاب کالاهایی که نشون دهنده شخصیت اونا باشه، نشون دهنده انتخاب‌های خوب اونا باشه، انگار بهشون اون کالاها شخصیت بده. موضوع جالبی که وجود داره، در سال 2008 دوباره یه رکود اقتصادی رخ میده و جالبتر این که فروش رژ لب دوباره آمارش میره بالا، افزایش پیدا میکنه، رونق پیدا میکنه این صنعت دوباره. یه جورایی این موضوع تکرار میشه و بعد از 70-80 سال دوباره داره تایید میکنه این موضوع، این رفتار، این الگوی تکرار شونده رو داره تایید میکنه که واقعا مثل این که توی بحران‌ها، توی رکودهای اقتصادی مردم یه همچین رفتاری از خودشون نشون میدن. البته این نظریه منتقدینی هم داره که میگن که فقط این نیستش که ما بیایم از یه زاویه نگاه بکنیم، خیلی چیزای مختلف میتونه تاثیر بذاره توش، ولی خب نمیشه این کارش هم کرد. بعداً اومدن سیستم‌های فروشی که توی صنایع مد و زیبایی دارن فعالیت میکنن روی این موضوع تمرکز کردن و ازش استفاده کردن. این که توی زمانهای رکود میان اون لاینی که
قیمت مناسب تری داره اما کالای لوکسیه رو روش تمرکز میکنن و وارد لاین بازارشون میکنن، توی بازاریابی فروششون ازش استفاده میکنن و اون محصول کلا بولتر میارن توی چشم مردم میکنن. خب این موضوع ارتباطش با مینیمالیسم چیه و ما چرا الان دربارش داریم برنامه میسازیم؟ ما اومدیم از دیدگاه مینیمالیستی موضوع رو بررسی کردیم، تحلیلش کردیم و متوجه شدیم یه شباهت‌هایی داره خودنمایی میکنه، یه ارتباطی بین این دو داره خودشو نشون میده که ممکنه ازش سوء برداشت هایی بشه که مسیر مینیمالیسم رو کسایی که زندگی مینیمالیستی دارن و با این موضوع مواجه میشن رو منحرف کنه، به جای دیگه ای بکشون. اومدیم یه ذره بررسیش کردیم و به چند تا نکته خیلی خیلی مهم رسیدیم که الان با هم دیگه بررسیشون میکنیم. توی نظریه یا اثر رژ لب این دیدگاه بیان میشه که توی رکود اقتصادی زمانی که توانایی مالی وجود نداره، خرید کمتر کالاهای لوکس و با کیفیت اتفاق میفته. درسته؟ ما توی مینیمالیسم هم اینو داریم که خرید کمتر اتفاق میفته و ما به کیفیت کالاها بیشتر اهمیت میدیم، کاربرد و کیفیتشون. در واقع ما توی زندگی مینیمالیستی خرید کمتر رو در نظر میگیریم اما طبق نیازهامون. اگه نیاز داشته باشیم خرید انجام میدیم، اگه نیاز نداشته باشیم خرید انجام نمیدیم. اما توی این نظریه این اتفاقی که میفته اینه که حتی اگر نیاز هم نداشته باشن اونو انجامش میدن، اون خرید رو، و کالای لوکسی که ممکنه اصلا به دردشون نخوره و غیر ضروری باشه رو به خاطر حس خوبی که بهشون میده خریداری میکنن. تفاوت دیگه که وجود داره بحث قیمته. توی اون حالت رکود اقتصادی مردم به خاطر اینکه جنسا ارزونن اینا رو خریداری میکنن، حالا در کنار اینکه لوکسن، جنسای مارکین، ولی بحث قیمت اینجا مطرحه. به خاطر اینکه ارزونن اینا رو خریداری میکنن و اون جنسای گرون رو به خاطر اینکه گرون هستن خریداری نمیکنن. ولی توی بحث مینیمالیسم، تو زندگی مینیمالیستی ما اصلا هیچ وقت درباره قیمت مسئله نداریم. بر اساس نیاز، معنا و کیفیت خریداری میکنیم و کاری نداریم که اون جنس گرونه یا ارزونه. توی نظریه رژ لب کالای لوکس میشه اون هویت از دست رفته‌ای که توی زمان رکود اقتصادی شخص حس میکنه در خودش و دنبال به دست آوردن اون هویت از دست رفته میره. مثلا یه کالای لوکسی میخره که به خودش احترام بذاره با اون. توی زندگی مینیمالیستی ما کالا رو هویت خودمون نمیدونیم. اون حسی که کالا به ما میده، اون احساسی که ما از استفاده اون کالا پیدا میکنیم برای ما مهمه. در واقع معنای اون کالا برای ما مهمه، نه خود اون کالا. و این نکته خیلی مهمیه، چون توی نظریه رژ لب در واقع خوشبختی‌های کوچیک و اون لذت‌های کوچیک با خریدای کوچولوی اتفاق میفته که ممکنه اصلا به الگوی مصرفی تبدیل بشه. یعنی فقط به دوران رکود اقتصادی منتهی نشه و این بشه الگوی مصرفی و خریداری یک شخصی و بعد از دوره رکود اقتصادی هم ادامه بده. بعد یهو چششو باز میکنه میبینه دور و برش کلی خرت و پرتای کوچولو یا حتی نمیدونم شاید بزرگ ولی ارزون قیمت هستش که اصلا بهشون نیازی نداره و فکر می‌کرده که توی اون لحظه بهش حس شادی میده، ولی در واقع اون شادی‌ها کوتاه مدت بوده. ولی توی زندگی مینیمالیستی ما دنبال شادی‌های پایداریم، شادی‌هایی که از معنا به وجود میان، شادی‌های پایدارتر و طولانی مدت‌ترین و اینه تفاوت بین این دوتا. توی نظریه رژ لب اتفاقی که میفته یه مصرفگرایی پنهانی اون پشت خودش رو داره رشد میده و به نظر میرسه که خب خریدای زیادی انجام نمیشه، یه سری چیزای کوچیک آدم میخره، ولی عملاً یه مصرفگرایی عظیمی رو پشت خودش داره رشد میده. ولی توی زندگی مینیمالیستی خب ما عملاً مقابل این موضوع داریم قرار میگیریم، مقابل مصرفگرایی قرار میگیریم. یکی از المان‌ها و یکی از معیارهای انتخاب ما هستن. از نظریه رژ لب دارن خیلی جا استفاده میکنن توی صنایع، تولیدات، استراتژی فروش. ولی دونستن این چه کمکی به من و تو میکنه؟ ما باید با دونستن این چی کار توی زندگی ما انجام بدیم. شاید بدونید که ما الان در حال حاضر توی رکود اقتصادی هستیم و این رکود اقتصادی تو کل کشورها داره اتفاق میفته و این الگوی رفتاری میتونه دوباره تکرار بشه و اگر دوباره تکرار بشه خب وظیفه ما به عنوان کسی که میدونیم و آگاهی داریم از این اصلاح الگوی مصرفی و اصلاح الگوی خریدمونه. وقتی که ما آگاه باشیم از این و بدونیم که اون خریدای کوچولوی لوکس ارزون قیمت قرار نیست واقعا حال ما رو خوب بکنه و اون خوشبختی
خرید کوچیک اون لحظه قرار نیست واقعا به درد ما بخوره برای یه دوره پایداری. پس ما میتونیم با خودآگاهی به این مسئله نگاه از بالاتری داشته باشیم و اگر که توی این شرایط قرار گرفتیم بتونیم تصمیم خودآگاهانه تری بگیریم. شاید تصمیم بگیریم بخریم واقعا و اصلا هیچ ایرادی نداره، ولی میتونیم تصمیم خودآگاهانه تری بگیریم و این کاریه که ما توی زندگی مینیمالیستی انجام میدیم. خرید هوشمندانه و خودآگاهی نسبت به شرایطی که توی جامعه و زندگی شخصیمون وجود داره. دقیقاً. خب بهمون بگید که آیا شما هم با این موضوع مواجه شدید توی گذرتون از جای یا در پایان یه روز خسته کننده دلتون خواسته یه چیزی رو بخرید که واقعا بهش نیازی ندارید، یا توی دوران رکود، حالا چه رکودی که توی جامعه وجود داره چه رکودی که توی زندگی شخصیتون باهاش مواجهید، چه جوری با این موضوع سر میکنید؟ چه راهکارهایی برای داشتن حس امنیت بیشتر و آرامش خودتون و اطرافیانتون به ذهنتون میرسه؟ یا اگه بخواید با خرید کردن هم حال خودتون رو خوب کنید و پول کافی نداشته باشید، بیشتر سمت چه اقلامی میرید؟ تجربیات و نظراتتون رو با ما به اشتراک بذارید. خیلی دوستتون داریم. مراقب خودتون باشید. خداحافظ.